مثل حاکمیت ایدئولوژیکش رو عمیق‌تر مسلط بکنه، احتیاجی کمتری داره به اینکه بره مردم بزنه یا آخوند برای کارشون دور رسونه به این معنی که دستشون رو بزنه. خب و جمله تمام نشده باید تمام شده و هر جا این سلطه ایدئولوژی قبول میشه چهره دیگه آفریقایی از آزادی و ریلکسیشن و آزادی فردی مدنی میتونه به نام وجود خودش بگیره. این واقعیت نه. این که آزادی ایدئولوژیکی خود این امکانات ایدئولوژیکی طبقه حاکمه خودش تابع از قدرت اقتصادیشون من باید موافقم. برای قدرت اقتصادی نشده نمیتونن نظر ایدئولوژیکی اون تفاوق نگه داره. ولی بحث تو بحث فرهنگه، داره مقایسه میکنه دو نوع انقیاده. میگه انقیاد فرهنگی به درجه به صورت مکمل انقیاد سیاسی عمل میکنه و نقشش اینه که مردم رو به رأی خوب اراده خودشون تبدیل انقیاد میگن. الان اینطوریه، یعنی همه مردم رأی بگن میخوان دنیا عوض کنن، نه یعنی همین برنامه اصلا بگید فرض کنید رفاندو گذاشتن در نمیرسه. چنان جامعه میتونه معیار خودش رو بکاره تو ذهن آدم‌ها. جالبی اروپا و آمریکا اینه که بیشترین و ارتجاعی ترین قوانین رو معمولا با وسیع‌ترین مراجعه به آرا عمومی دارن تصمیم می‌گیرن. و میخواد بگه تو کالیفرنیا مهاجرین از حق مهاجرین غیرقانونی بود، از حق دکتر و روان رو محروم بکنه که بس خودش قضیه میشه اینجا. ولی چیزی مثلا رأی میگیره به طور وسیع با اثر میدیا رأی میگیره که لشکرکشی عظیمی بکنه به کشور دیگه نه، واسه باقی چیزا شده میاره تو مجلس. میگم درجه‌ای که میدیا رو دخیل میکنن توی تحمیق آدم‌ها به اون درجه آزادی بیشتر سیاسی اتفاق میفته. این بحث سعی کردم بگم این تفاوت این بحث انسان آزاد رو گفتم. بحث شرایط اجتماعی شدن رو بیشتر تولیدم گفتم. من تصور می‌کنم معنیش معنی تولید بزرگ که آدم‌ها به تقسیم کار پیچیده کار میکنن. این که جهانی شدنش هم برای کمونیست خوبه میشینه بود، ولی دیگه این ارزش تئوریکی که مارکس به خود اجتماعی شدن میاره فکر کنم جهانی شدنش نداره. تو بحث امکان پذیری کمونیسم هم باید خیلی هیدر هم جواب برنامه یه دست بزن لغو کارآموزی ترکیب بشه. عدالت اجتماعی شاید عدالت به طور کلی رو باید بود، چون یه مشکل واقعی مردم که توی تاریخ مبارزه برای عدالت بوده. هر تفسیری که خودشون ازش هستن میدونم این کلمه در همون تفسیری که میذاره رو گذاشتن تو دیا و چه شده میکنه. معتبر نیستم با خیلی راجع جنبش آزادی بخش و رای بخش اینا حرف زد. خیلی جای کمی اختصاص بدیم مثلا احساس ندید به جنبش‌های طبقات دیگه. میشن چیزی که گفتیم راجع جنبش کمونیسم غیر کاریه. اگه که مثلا حتی بیت به خود لیبرالیسم و ناسیونالیسم رو بگیم اگه اونها رو میگفتیم شاید این بود. ولی خود اینا مالی دوره خاصی تعریف کنن که الان به طور عمده سفری شده. من شاید بعدش اینو توضیح بدم. بازم اگه ببینم کجا چه شکلی شده اصلا از بار سرایی بکنه از بار تاریخ جامعه طبقاتی کم بشه. فقط دو تا قاعده اینجا اشاره میکنه به مقایسه کاریا امروزی با نظام کهنه. اونا رو حذف کنید بعد چه لطیفی شده. مدیا به من یه تیتر بیاد میتونه برنامه رو بهتر کنه. من الان مطمئن نیستم چجوری بیاد تو تیتر چی بگم. میگم این دشواریت داشتن یه ورژن اصلاحش اینه. یه ورژنش که از اول مدیایی تیتر رو الان نمی‌خواستم عوض کنم. مشکل اینه که یه ورژنی هست که بعد الان نمی‌دونم این وقت فینال چجوری باید بشه اضافه کنه بگیم چه قسمتش فهمم. اهمیت داره مدیا ولی بازم که نگاه می‌کنیم میره زیر فرهنگ، میره زیر عبارات تسلط فرهنگی. ما بخش فرهنگ و روبان فرهنگی رو اونجا بگیم میگه مذهب هنوز کم اهمیت‌تر از مدیا نیست. ممکنه شما مدیا رو جهان غرب این نقش رو بهش میدید. جهان اسلام و شمال آفریقا نگاه کنید دارن چیکار میکنن. مدیا مثلا نقشی از روی راست میدن توش روزنامه حرف چاپ کنه داره با فتوا و اسلامی گرایی میره. میخوام بگم هنوز دنیا به اون روشنی که مذهب باید تو زیر پیکر عمومی گفت مدیا رو باید فرایی گفت. من به عریض جوادی موافقم که پروژه بلوک شوروی باید یه رشته باشه تو این برنامه هست، چون اساس این برنامه درسته که ما هیچ وقت از اون بلوک نبودیم. این واقعیتی مردم جهان بشه انعکاس نشون دادن ازش تاثیر گرفتن اون بلوک. این اونجا تو بنده تامین میشه. امپریالیسم صحبت نمیشه. بهش فکر کردم دیدم گفتم الان دیگه الان گلوبالایزیشن سرمایه و همه جا هست و پول داره از اون میره یه طرف دیگه و اصلا من الان تو بگی امپریالیسم داری به چی اشاره میکنی؟ امپریالیسم تمام ژاپن پروسه آمریکا هر آمریکا سعی میکنه همش هم نام بخره. چه اتفاقی داره میفته؟ بیشتر از اون چیزی که الان من حس می‌کنم اینه که اولا انقلاب تکنیکی عظیمی تو این 20 سال اخیر اتفاق افتاد. تولید دگرگون شده. با ثانیاً
سرمایه رفته همه جا و همونجا داره کارشو میکنه. الان به این سوال هستن بیکاری از اینی که تو اروپا و آمریکا هست. نمیدونم صدور سرمایه هنوز مثلا معتبره نه. سرمایه باشه امکان استفاده مولد به معنی هنوز به کارگرای آموزش یافته تو شرایط مدنی متمدن‌تر و ضمانت اصطلاح حکومت‌های باثبات‌تر باشه بهتره تا از پولشویی تقریبا روش اسلامیون یا جوری چیزی. مشکل این چیز دیگه است. کمبود به معنی کمبود سرمایه است که برای سرمایه‌گذاری هست و اضافه زیاد بودن سرمایه که فرار سرمایه‌گذاری شده. این دو تا نمیتونن تولید یک کمی دیگه برن جلو. سود خود دیگه افزایش بده. همینطوری به نظر من شخصا معتقدم سقوط شوروی، مقولات جنبش ما، مقولات جهان معاصر زمین تا آسمون دیگرون که موافق نیستن با جعفر کنگی از این اتفاق تو بحث قبلی زیاد افتاده تو قرن. این یه دفعه افتاده و دیگه به نظر من نیفتاد مارس هم بود خیلی ترکیب میشد. چشم‌اندازهای سرمایه‌داری معاصر چیست؟ یعنی بگیم اظهار نظری بکنیم که سرمایه‌داری به کدوم میره. اگه میدونستیم شاید بد نبود. یه بحثایی رو میشه ولی وقتی میشه مقاله مردم میشه برنامه یه حزب شاید بتونه خیلی درجه از قابلیت شمول داشته باشه. ممکنه به صورت فانتزیای اقتصادی و چیزایی که متفکر مصرف راهش پیدا کنه تو برنامه ما اصلا تو دنیا به اون سمت نرفته. اون چیزی که من میخوام بگم ناتوانی سرمایه دیگه از جواب دادن اون معضلاتی که خودش به وجود آورد دنیا. یعنی مثلا فقر، دور باطل فقر بیمار قدیم نیست که نتونسته سیستم کالایی رو بیاره انباش کنه، شرعیت و مدنیت به وجود بیاره. مال خود سرمایه‌داری رفته اونجا تولیدشو کرده و دیگه بیشتر از اون نمیکشه. برزیل الان مشکلش پیش از سرمایه‌داری نیست، مشکلش کاملا پس از سرمایه‌داری. اشاره‌ای که میخوام بکنم که سرمایه‌داری یه مقدار از این مسائل وجوده که جوابش رو تو چندتا نداره. حتی یه ایدئولوژی هم نداره که مدعی باشه میشه جوابش رو داشت. و دیگه اینه داستانه. سرمایه‌داری اینه و اون برابریت که صحبتش بود همیشه جلوی چشم هست. جنگ و رقابت رو سعی کردم تو بحث بحران بگم. نه بیشتر از این فکر کنیم باید چیز بگیم جلو. برنامه رو بگیم برنامه حزب. این منظور از نظر فرمان رو تیترش و ایناست. یه جایی باید تو زیر تیتری بگیم برنامه حزب کمونیست کارگری ایران. ولی توش تا الان من تمام یه جا فکر کنم بعداً بگیم که آخرش گفتیم به این حزب بپیوندیم. یه جا گفتیم حزب کار رو میکنه. بابش از جنبش کمونیست کارگری و حزب کمونیست کارگری بدون ایران صحبت شد. لیلا سکته بخش اقتصادی رو بهش اشاره کردم. اوضاع کنونی بیاد اول، بحث اوضاع کنونی بیاد اول. مشکل من با اینه اگه به این معنی عام و باز تهیجی مثل مال بحث اصغر بخوام بگیم میتونه بیاد اول، ولی وقتی که مقولاتشو تازه داری تو طول متن مقولاتشو بس میدی که بتونی بعد ازش استفاده کنی میتونی اول بگی اول. تو میخوای یه چیزی راجع به کمونیسم دروغین بگی و بعد تو اوضاع کنونی بگی سقوط کمونیسم، تو مقوله‌ای که بخوای یه دقیقه بگی اوضاع کنونی باش توضیح بدی داری تو طول متن میسازی و استدلال میکنی و میخوای ازش استفاده کنی. من بیام اول بس بگم پایان کمونیسم دروغین بود از سرمایه‌داری اون واسه رسید به فلان، بعد بیام تو برنامه بگم آخه چند جور کمونیسم بوده و اون چیزی که تو برنامه به اون موضوع فعلی میاد هنوز یه بحث برنامه‌ایه. اون چیزی که مورد نظر لیلا اصغر است میگم یه بحث مقدمه گونه است که میگه دنیا الان چه وضعی به سر داره، چرا باید کمونیست‌ها برنامه داشته باشن، چرا باید براش کار کنن. به یه معنی عام‌تره، رتوریک‌تره بحثی که لیلا اصغر من ازش میگم. اون چیزی که دارم تو این بند نیستم نمیشه به راحتی اورده. چون همونطور که گفتیم مقولاتشو از خود برنامه داریم استخراج می‌کنیم. مقدور بودن کمونیسم باید بیشتر برجسته شود. لیلا گفت باید متنی که آلترناتیوی هست رو دید. من چجوری مقدور است؟ چون به نظرم کنم خیلی مقدور جلوه داده به کمونیسم مجبور. همینطور بعد خشونت نمیدونم چقدر سلیقه است بحث لیلا، این جوابم نگرفت. یه بار دیگه میخونم. بعد راجع به ایران لازمه. منم موافقم که یه اشاره جانم. نه هم نمیدونم، من به نظرم یه بحث سلیقه بود. چون گفتی من اینجا نیفتاد برام این بیاد اول بهتر مفهوم میشه. جواب نمیدونم میگن که خشونت بحث میگه نه خودتون مثلا نه آخر یه جمله رو اینجا تموم کنی آره پاراگراف بعدش میگه آیا به نظر شما این جامعه رو میشه بدون اعمال وقت سرنگون کرد؟ سوالش خود که اول بحث میذاره رو تو پاراگراف سوم جواب میده. اگه مثل کارونو ببندیش دو تا پاراگراف آخر وجود داره. یه پاراگراف اول وجود داره که ما میگیم خشونت، دو تا پاراگراف وجود داره که اول پاراگراف وسط اینه
آیا چه نظامی میتواند بدون که به زور متوسط شد مردم به زور متوسط شدن از سر مردم بره کنار؟ نه. پس هیچ جا ما نگفتیم خشونت، ولی میشه فهمید که خشونت ضروری میشه. خب بگم اگه تو اون بخش اول فقط بخونی آره اون استمات میده که ما خشنیم، خودتون خشن، ولی بعد دوم خوری میگه ببینید شمایی که خشنین نابودی میشن. آره میتونیم با هم یه بار بعدا مرورش کنیم. تقسیم طبقاتی ساده شده اما جامعه پیچیده است. اینو قبول دارم تو برنامه نباید یه تصور بده گویا که سرمایه‌داری خیلی آسونه همین دو تا، ولی تقسیم طبقاتی ساده شده من از مانیفست گرفتم به این اعتبار که اون سیستم کاستی خود خیلی پیچیده بود، واقعا پیچیده بود به این معنی که خب زیاد بودن طبقات و هم دقیقاً تعریف شده بودن. به این معنی شما حتی دو طبقه رو نمی‌بینید، بس اصرار کنید ببین واقعا دو طبقه کارگر این دو تایتون توی خیابون قدم می‌زنید، توی محل هم حتی ممکنه زندگی کنید بعضن که خیلی بهشون توریست، یه حقوق دارین، یه رأی دارین، حتی ممکنه بچه‌تون یه مدرسه میرن ولی دو طبقه است فوقش دیگه 5 طبقه تعریف کنید. یه کار میکنه از اول کار شروع می‌کنه بعد برای سرمایه‌گذاری. به این معنی این مهم بود برام. این حرف تو درسته، من مشکل داشتم که چجوری این ساده انگاری راجع به سرمایه‌گذاری تعبیر نشد. تو اینا خیلی به نظرشون جامعه به این پیچیده‌ای رو دارن با یه دو تا کلمه کارگر بوزه میخوان توضیح بدن. بازم نگاه می‌کنم دیگه. جامعه اینکه با اینکه خود پیچیده‌تر از تقسیم و ساده کرده یه ما به رئیس به خب برم دیگه. رئیس ورشو رو کی ترک کردی؟ همون پیش و تابی توش داره که اول مسئله رو بی خودی برای خودش مطرح میکنه بعد حلش میکنه. با اینکه پیچیده است ولی ساده است که یه جوری باید اینا رو تو دو جای مختلف به نظر من گفت که اصلا همچین استماتی رو نگیرن که ما داریم ساده میکنیم. من بس نگاش میکنم تفصیل طبقاتی خاطر یه اشاراتی به سیستم جهانی کرد. خب میگم این مثلا که در مورد چیزام کردم امپریالیسم درجه‌ای تصویری که از سرمایه‌داری امروز میگیرید هیچ پترن و الگوی مشهودی که مثلا بله کشورهای ثروتمند دارن کشورهای فقیر رو استثمار میکنن اصلا من اینطور که خود شما میگین این نیست، یه جان نظام انتگره است، ولی یه چیز دیگه از توش می‌بینید بعد از این قضیه سقوط شوروی چقدر از مسائل امروز ناشی از تشتت این نظامه، چقدرش ناشی از کارکرد باستولید یه نظام واقعی سرمایه‌داری جهانی. الان که همه کف کلا کردن آفریقا رو از فقر بیاریم به یه استانداردی برسه. تو نیست که دروغ میگه به نظر من. اون استاندارد زندگی تو آفریقا جزء برنامه کارکرد باستولید سرمایه‌داری امروز نیست. میخوام بگم خیلی از مشاهدات تصادفی‌تر نتیجه یا انفجار بیشتر تا نتیجه که حالا این شکل گرفته میتونیم ببینیم سرمایه‌داری قطب‌ها رو داره، این وضع به روز آفریقا میاره، این وضع روز شهر صنعتی خودش میاره، این وضع مثلا همش به نظر میاد فعلا استثمار اینطوریه تا ببینیم چی میشه. اصلا دور قبل اینطوری نبود. اگه دقت کنید یه دوره داریم مثلا کشورها مستقل میشن، یه درجه مدرنیزه کردن اداری رو میارن، شناسنامه صادر میکنن، کشور تازه تأسیس، کشور از استعمار خلاص شده. یه دوره خوشبینی هست به توسعه اقتصادی، کم شدن فاصله به اصطلاح سطح درآمد. بعد این کاملا به عکسش تبدیل میشه برای یه دوره که روسیه هم موقع تو بحرانه که افق ندارن کشور جهان سوم شکان فقیر غنی زد. الان نگاه میکنیم این مسئله مثلا فرض کن خط فقر تو خود کشورهای پیشرفته است، این مسئله واقعی تبدیل شده که تو خود مثلا بازارهای منطقه‌ای پیدا شده که از مجموعه کشورها با سطح توسعه مختلف تشکیل میشه. من توش اتفاقا نفتا یکیشه یا مثلا بازار. من میگم مشکلی که اگه میشه اینجا ذکر کردیم که چرا نمیشه نوشتیم که الگوی سرمایه‌داری امروز برخلاف دوره عصر انحصارات و عصر فرض بکنید صفبندی بلوکاژ عقب نمیشه مستجل چیزی راجبش بود، نمیشه ادعا کرد اون مسائل امروز مسائل ناشی از باستولید سرمایه‌داری، الگوی سرمایه‌داری دو سر جهانیه یا ما دوره فروپاشی رو وضعیت شد. استنباط من اینه که اگه به سمتی بره بیشتر به این سمت میره که تفاوت جهان سوم و جهان اول از بین بره. سرمایه دولت‌های ملی میمونن ولی هر کدومشون مسئول سرمایه اونجایی که میاد زیر دستشون کار کنه. مسئولیت منطقه‌ای دارن برای کارکرد سرمایه ولی مهم نیست برای سرمایه که حالا آمریکا داره فقیر میشه یا مثلا فرض کن چون چین رو وقتی نگاه میکنی الان تو صفن برای اینکه پاشن برن تو چین پول بذارن سرمایه‌دار قولاسا از خود آمریکا، اروپا
معلومه که اینطوری برن تو چین 20 سال بعد 15 سال بعد چین از ژاپن خیلی پایده. ناراحت این مسئله نیستن. اصلا اساس نمیکنه که این از توسعه صنعتی تکنیکی چین ناراحت کسی یا کسی میتونه جلو کسی رو بگیره که برن تو چین. منظور در مقابل این تصویر که از جهان امروز داده میشه که جهان امروز تصویرش در شکاف شمال جنوب درش عمیق‌تر شده میشه، گفت که جهان امروز با سرمایه‌داری جهانیه. سرمایه‌داری جهانی بر اساس تعداد کار سرمایه در سطح جهان و این تفاوت‌هایی از این حکم میتونیم فراتر بریم مشخصا رو الگوهاش چیزی بگیم. اگه اینو فقط بگیم به درد برنامه میخوره. اینو به یه سطح میگم تا اون بحث اوضاع امروز که سرمایه جهانی شده، مسائلش هم جهانیه، کمتر چیز سهم مناطق ازش چیه. مختلف مبارزه طبقه کارگر در کشورهای مختلف چیزی در این واقعیت تغییر نمیده. آخه میدونیم برنامه موقعی داره میره که مثلا شرط زندگی کارگر تو خیلی کشورها به خاطر نابسامانی اوضاع امروز بعد از سقوط شوروی اینطوریه. ایران این نمونهش، برزیل و تمام آمریکای لاتین اینطوریه. معلوم نیست بلوک شرق، کشورهای بلوک شرق کاملا معلومه وضعشون دوره انتقالی هم. آیا اینا بعداً به عنوان کشورهای صنعتی جا میافتن، به عنوان مناطق اسلام و به اصطلاح حاشیه تولید تو اروپا جا میافتن؟ هیچی معلوم نیست. که علیرغم این اشکال که وجود داره، اون چیزی که تعیین کننده تحول تو همه این کشورها هست اون تضاد سرمایه است. این امروز زیر سوال رفته. چرا؟ برای اینکه چپ نو میگه بعد از سقوط بلوک شرق تضاد بین شمال و جنوب تضاد اصلی دنیا تبدیل شده. مبارزه طبقاتی که کشورهای اروپای غربی و آمریکا چیز فرعیه. بحث روزه مهاجرت این مسئله اصلی شده. فوندامنتالیسم و اینجور چیزا به اصطلاح دارن به من ابزار ضد سیستم به اصطلاح اونجوری که اینا تعریف میکنن چیز دیگه غیر از مبارزه طبقاتی. یه گرایش تو تفکرشون این هست، ولی در جوابش خیلی چیز دیگه میگن، همون تو خودشون. مثلا بحث این که فرض کن رونق بدون اشتغال فرق داره میره بالا، به اصطلاح صنعت زدایی که تو خود مثلا فرض کن آمریکا ممکنه شده. بحث‌های پیچیده دیگه هست، مثلا انضباط طلبی یا جناح انضباط طلب تو حکومت‌های مختلف آمریکا و اروپا. کاملا این بحث که آمریکا حتما این بحث اروپا یا غرب محوری میتونه این باشه که حالا تو اینجا مسئله رابطه بین شمال و جنوب رو مطرح کنه، ولی دیدگاه دیگه هم داره به همون شهرت شد توشون مطرحه که مثلا از تضاد پیچیده تو خود غرب حرف میزنه، عاقبت جامعه گرستان رو زیر سوال میبره. سوسیالیسم جلو واقعی نشده که تو بازار خیلی کمتر هرچی مارج وجود میره تو برنامه این نما البته نما مسئله پلالیزم توضیح بده چیزای مالی امروز مسائل چنان از این قالب رفته به یه سمت دیگه ای که وقتی اگه امپریالیسم واقعا تاریخیه، امپریالیسم مثلا الان خود من نمیدونم امپریالیسم خودشو تو چی نشون میده، الان خودشو تو چی نشون میده؟ اگه حاکمیت انحصارات ایناست که بله حاکمیت شرکت‌های چند ملیتی غولاسا، ولی دیگه ربط پیدا نمی‌کنن، یعنی دیگه به اون حالت انحصار و تمرکز چیزی اشکال متنوعی از مالکیت و تولید اومده که اون تحت شعار گذاشته. این سوال من اینه که به چی ربطش بدم امپریالیسم تو این برنامه؟ بگیم امپریالیسم بعد چی؟ امپریالیسم سیستم امروزی جهانه، شرکت‌ها واقعا حاکمن، مورد تردیده. راستش اولا شرکت‌ها سرمایه‌های منطقه‌ای از این غولاسایی به وجود اومده که دیدم شرکت‌ها چقدر بفهم. برای شرکت سری که حتی خصوصا سری مالی کنترل کلی قوی مجتمع سرمایه‌داری تابع تناقضی کار سرمایه تحت کنترل شرکات احتیاجی حتی کلی دولتی مختلف، يعني حتى تغيير بعض الشركات سنتی ما امپریالیسم نیست، شرکت‌های چند ملیتی حتی دولت‌ها نه شركات يعني شركات حسابية ككل، يعني مثلا قالبي مجتمعي الرأسمالي تحت كنترول طابع الشركات الاحتكارية، يعني حتى طابع شركات احتكارية بمنافسة بتضاد يعني. فکر می‌کنم اتفاقی که افتاد با سقوط بلوک شوروی اینه که نصف جهان وارد قلمرو تولید کاپیتالیستی رفت. یعنی که گفتیم به سرمایه‌داری بود اون خودش درش برو بازار سرمایه باز نبود، جزء تقسیم جهان نبود. تقسیم جهان یکی از مبانی بود.
تقسیم جهان اصلا بی‌معنی شده بین دولت‌ها، اصلا معلوم نیست این تقسیم به چه صورتی صورت میگیره و آیا ابدی یا نه. برای مثلا الان حوزه اقتصادی نفوذ به طور عملی تابعی از بارآوری سرمایه و مؤثر بودن سرمایه شده که میره اونجا، میرن همدیگه از نفوذ همدیگه بیرون می‌کنن. چقدر مشخصات پنجگانه‌ای که مثلا به عنوان دوران میشمردیم الان صادره. سوال من شما بگید یک صدور سرمایه بين مفاهيمنا مفاهيم يعني كل ارزي خوي تحت كنترول هنا الشركات التحتية یه معلم هست اولا یه فاکتور ولی وقتی ما میگیم امپریالیسم که از دو سنت کمونیستی تعریف میشد انحصار بود، سرمایه مالی صنعتی بود و هم تبدیل میشدن به تقسیم جهان بود. این فاکتورها همش به هم ریخته، یعنی بالاخره یک کسی تو کنترل هست، تو مدل کنترل، ولی خود همین هم که میگید الان تو مدل کنترل معلوم نیست باشه. ما ببینید اصل تقسیم جهان الان چی به طور شما سوالا ما میتونیم امپریالیسم رو به معنی جدید تعریف کنیم و تو برنامه بیاریم، ولی این تعریف هنوز شما میتونید بکنید، ولی باید به کرسی بشید و ثابت بشه و مسجل بشه که یه بحث معتبریه به عنوان دیدگاه بیاریم، ولی چیزی نیست که الان من بنویسم امپریالیسم، کتاب امپریالیسم لنین مبناست، نمیشه نوشت. الان یه جور دیگه است. مشکل من اینه. دومی که چی رو باشه توضیح بدم. یه موقع ما با امپریالیسم چیزی رو توضیح میدن، اشرافیت کارایی توضیح میدن، با امپریالیسم جنگ‌ها توضیح میدن، با امپریالیسم صدور سرمایه و اوضاعی که کشورها عقب مونده و عقب موندگی اقتصادی رو توضیح میدن. اصل انقلاب پرولتاری ازش کدوم اینا رو الان باید تبدیل میشه استفاده شده؟ من روشن نیستم.